guys, how are you doing? Hope you are doing great and welcome back to another session of 504 absolutely essential words in English with us, learn and enjoy. سلام به همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه. من سحر هستم و به مجموعه دیگه از درس 504 واژه کاملا ضروری در انگلیسی از مجموعه درس‌های learn and enjoy خوش اومدید. امروز قرار هست با هم درس 13 از این مجموعه رو یاد بگیریم. و اما اگر هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید یادتون نره که دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنارش هم بزنید تا از آخرین ویدیوهای ما به محض آپلود شدن مطلع بشید. So, let's get started. The first word of today's lesson, journalist, journalist, journalist. خب شاید به گوشتون خورده باشه journalist, journalist. One who writes for, edits, manages or produces a newspaper or a magazine. خب دقت کنید من نگفتم newspaper، چیزی که تو ذهن ما جا افتاده شنیدیم newspaper، تلفظ امریکن هست and magazines. خب one یعنی کسی که who writes for که می نویسه برای، edits یا ادیت میکنه ویرایش میکنه، manages یا مدیریت میکنه or produces a newspaper یا روزنامه یا مجله or a magazine مجله رو تولید میکنه. خب مفهوم کلی همه اینا که گفتیم میشه روزنامه نگار journalist. Example A, there were 4 journalists covering the murder story. خب کلمه murder M-U رو ما میخونیم murder به معنی قتل. there were یعنی بودن، وجود داشتن. حالا ما اینجا وجود داشتن معنی نمی کنیم، میگیم 4 روزنامه نگار 4 journalists covering the murder story داستان قتل رو پوشش میدادند. در واقع بخوایم کلمه به کلمه معنی کنیم بعد بگیم 4 روزنامه نگار بودند که داستان قتل رو پوشش میدادند. ولی دقت کنید جمله‌ای که من گفتم همین مفهومو داره و قشنگتر به گوش میرسه. 4 روزنامه نگار داستان قتل را پوشش میدادند. Example B. Barbara's experience working at a bookstore wasn't adequate preparation for becoming a journalist. باربارا اسم خانومه. خب Barbara's experience میگه تجربه باربارا، تجربه کاری، experience working at a bookstore، تجربه کاری باربارا در یک کتاب فروشی wasn't adequate preparation، آمادگی کافی نبود for becoming a journalist، برای اینکه او روزنامه نگار بشه. خب یک بار دیگه میگم مرتبتر بهتر، تجربه کاری باربارا در کتاب فروشی آمادگی کافی برای شغل روزنامه نگاری را به او نمیداد، براش این آمادگی رو فراهم نمیکرد. Example C. Journalists must have a comprehensive knowledge of the city where they work. خب روزنامه نگاران must، قبلا در یکی از درس‌ها تفاوت must و most رو گفتم. این must یعنی باید. روزنامه نگاران باید دانش جامعی knowledge، دقت کنید کی رو نمیخونیم قبلا هم داشتیم knowledge رو، و comprehensive میشه جامع کامل. روزنامه نگاران باید دانش جامعی یا اطلاعات جامعی، اطلاعات کاملی of the city از شهری که در آن کار میکنن داشته باشند. خب اینجا کلمه where رو من که معنی کردم، where به معنی کجاست، ولی اما وقتی بین 2 تا جمله بیاد در وسط جمله استفاده بشه به عنوان ضمیر موصولی هست و ما در فارسی فقط یک ضمیر موصولی داریم که معنیش میکنیم. پس روزنامه نگاران باید دانش کاملی جامعی یا اطلاعات جامعی درباره شهری که در آن کار میکنن داشته باشند. Word number 2. famine famine famine. خب دقت کنید معمولا کلماتی که آخرشون حرف ای داره، قبل ای یه کانسوننت و یه واول داریم، ما طبق قاعده‌ای که تو ذهنمون هست بعد بخونیم مثلا famine، اما همچین چیزی در مورد همه کلمات صدق نمی‌کنه و اینجا ما آی رو با صدای ای کوتاه می‌خونیم، ای کوتاه. famine. means starvation or great shortage.
خب starvation شنیدید میگن I'm starving، یعنی من گرسنه‌ام، از گرسنگی دارم میمیرم. starvation به معنی گرسنگی هست و great shortage یعنی کمبود. great shortage یعنی کمبود شدید. پس ما famine رو همون کمبود شدید یا میتونیم قحطی معنی کنیم. وقتی یه چیزی کم باشه میگیم قحطی اومده دیگه. Example A. Famine in Africa caused the death of 1/10 of the population. خب population میشه جمعیت. 1/10 به معنی 1/10 هست، کسر هست. قحطی در آفریقا caused باعث شد. باعث چی شد؟ caused the death باعث مرگ 1/10 جمعیت شد. قحطی در آفریقا باعث مرگ 1/10 جمعیت شد. Example B. There has been a famine of good writing in the last decade. خب last decade در دهه گذشته there has been a famine. قحطی شده بود. قحطی شده. از قحطی چی شده؟ good writing. نوشتار خوب یا مطالب نوشتاری خوب، آثار نوشتاری خوب. پس میتونیم اینجوری بگیم در دهه گذشته، حالا قحطی نگیم، بگیم اینجا کم بود. در دهه گذشته کمبود شدید آثار نوشتاری خوب وجود داشته است. There has been. Example C. The rumor of a famine in Europe was purely fiction. fiction رو داشتیم به معنی تخیلی یا ساختگی معنیش میکردیم. rumor به معنی شایعه هست. دقت کنید rumor OR رو به شکل شوا میخونیم. The rumor of famine in Europe یعنی شایعه قحطی در اروپا was purely fiction. کاملا ساختگی بود. pure به معنی خالص هست ولی purely رو ما اینجا کاملا داریم معنی میکنیم. Word number 3. Revive. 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 The stress is on the second syllable on V sound. Revive. Means bring back or come back to life or consciousness. Bring back یعنی برگردوندن یا come back یعنی برگشتن به چی؟ به زندگی or consciousness یا به هوش اومدن یا به هوش آوردن. در واقع ما revive رو هم میتونیم زنده کردن، احیا کردن و به هوش آوردن معنی کنیم. یا به هوش آمدن هم معنی میده. خب example A. There is a movement to revive old plays for modern audiences. There is a movement. Movement به معنی جنبش. یعنی جنبشی وجود داره to revive برای احیا کردن، دوباره زنده کردن old plays نمایشنامه های قدیمی. play به معنی نمایشنامه است. برای احیای نمایشنامه های قدیمی for modern audiences برای مخاطبین امروزی. audience کسایی هستند که میشینن و حالا نمایشی رو، برنامه‌ای رو تماشا میکنن. پس یک بار دیگه میگم جنبشی برای احیای نمایشنامه‌های قدیمی برای مخاطبین امروزی مدرن وجود دارد. Example B. The nurses tried to revive the heart attack victim. خب پرستاران نرس که معلومه. heart attack یعنی سکته قلبی. heart attack. victim به معنی قربانی هست ولی قربانی سکته قلبی رو اینجا بگیم بیمار سکته قلبی. خب the nurses tried یعنی پرستاران سعی کردن to revive که احیا کنن یا برش گردونن به زندگی بیمار سکته قلبی رو. پس یک بار دیگه بگیم پرستاران تلاش کردن تا بیمار سکته قلبی رو به زندگی برگردونن یا احیا کنن. تو اصطلاحات بیمارستانی میگن احیا کردن مریض رو، یعنی مریضی که در حال فوت بود و برگردوندن به زندگی. Example C. The committees are trying to revive interest in population control. خب population میبینید که چقدر تکرار میشه. Population control میشه کنترل جمعیت. Interest in something. دقت کنید کلمه interest، interesting، interested صفتایی که ازش مشتق میشن با preposition in میاد. این خیلی مهمه. به چیزی علاقه داشتن یا علاقه من بودن به چیزی. خب committees یعنی کمیته ها. میگه کمیته هایی، committees نمیدونیم کدوم کمیته ها، کمیته هایی سعی میکنند اینجا interest in به جای علاقه بگیم توجه، فکر میکنم بهتر به جمله بخوره.
کمیته هایی سعی میکنن، میکوشن، در تلاشن تا توجه به کنترل جمعیت را احیا کنند. کمیته هایی در تلاشن تا توجه به کنترل جمعیت را احیا کنند. خب کلمه سوم هم به پایان رسید. بریم سراغ کلمه بعدی. Word number 4. Kə'mens. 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 خب او اول رو به شکل شوا میخونیم. The stress is on the second syllable, on me sound. Kə'mens means begin or start. خب commence به معنی شروع کردن، شروع شدن، هر دوتا رو میتونیم به کار ببریم. Graduation will commence at 10 o'clock. Graduation به معنی فارغ التحصیلیه. اینجا قطعا منظورش جشن فارغ التحصیلی هست. Graduation. جشن فارغ التحصیلی ساعت 10 شروع خواهد شد. Will commence زمان آینده است. Example B. Bella hesitated before commencing her speech. خب hesitate رو داشتیم به معنی شک کردن، تردید کردن، درنگ کردن. بلا قبل از شروع سخنرانیش her speech به معنی سخنرانی، her speech سخنرانیش، بلا قبل از شروع سخنرانیش درنگ کرد، مکث کرد یا تردید کرد. Example C. The discussion commenced with a report on urban affairs. خب the discussion به معنی بحث هست، بحث و گفتگو. With the discussion commenced یعنی بحث شروع شد with a report با گزارشی on urban affairs. آن رو اینجا میگیم درباره امور شهری. affairs رو ما امور معنی میکنیم. پس میگیم که بحث با گزارشی درباره امور شهری شروع شد یا آغاز شد. Word number 5. Observant. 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 The stress is on the second syllable on the sound. Observant means quick to notice or watchful. خب quick to notice یعنی کسی که سریعه تو توجه کردن به چیزی. خب کسی که زود متوجه چیزی میشه میگیم چیه؟ تیزبینه. or watchful. watchful یعنی با احتیاط یا هوشیار، مراقبه. watch به معنی هوشیار بودن و توجه کردن. پس observant رو ما میتونیم تیزبین یا هوشیار معنی کنیم. We were observant of the conflict between the husband and his wife. خب observant رو حالا میتونیم جور دیگه هم معنی کنیم از کلمه observe یعنی دیدن، با دقت دیدن یا ناظر بودن، نظارت داشتن به چیزی. خب we were observant یعنی ما ناظر بودیم. ناظر چی بودیم؟ The conflict between the husband and his wife. درگیری بین شوهر و زنش. پس میتونیم بگیم ما ناظر درگیری بین شوهر و همسرش یا زنش بودیم. Example B. Because Cato was observant, he was able to reveal the thief's name. خب because Cato was observant میگه چون کاتو اسم شخصیه، چون کاتو مراقب بود یا هوشیار بود. He was able. To be able to یعنی he could یعنی تونست، توانست. To reveal the thief's name. reveal به معنی فاش کردن. thief به معنی سارق یا دزد. اسم سارق رو فاش کند. چون کاتو هوشیار بود توانست نام سارق را فاش کند. Example C. Milt used his excellent vision to be observant of everything in his vicinity. خب Milt اسم شخصیه باز. used his excellent vision از دید عالیش استفاده کرد to be observant of everything in his vicinity که به همه چیز در نزدیکیش نظارت کند. پس میتونیم اینو یک بار دیگه به این صورت معنی کنیم. بگیم میلت برای نظارت بر همه چیز در اطرافش از دید عالی خود استفاده کرد یا از بینش خود، از بینایی عالیش استفاده کرد. Word number 6 is identify. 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 خب
تو امریکن انگلیش ممکنه این ت رو هم نشنوید. ما اینجا نوشتیم identify، استرس روی د هست، اما در محاوره، در مکالمه ممکنه بشنوید identify. ببینید تی شنیده نمیشه. means recognize as being or show to be a certain person or thing. Recognize as being or show to be a certain person or thing, prove to be the same. خب در واقع recognize as being یعنی چیز رو به عنوان یک وجود، یک حالا ماهیتی تشخیص دادن، or show to be یا نشون دادن این چیزی که وجود داره. a certain person or thing، شخص خاصی یا چیز خاصی. در واقع identify به معنی شناسایی کردن، تشخیص دادن، تشخیص هویت دادن هم میتونیم معنی کنیم. شناسایی کردن یا تشخیص دادن. prove to be the same، یا اینکه چیزی رو اثبات کنیم که یکسانه، همسانه. حالا ببینیم توی جمله ها به چه صورت معنی شده. Example A. Numerous witnesses identified the butcher as the thief. خب numerous رو بازم داشتیم. numerous witnesses، شاهدان زیادی identified the butcher، قصاب رو تشخیص دادن as the thief، به عنوان دزد. پس شاهدان زیادی قصاب رو به عنوان دزد یا سارق تشخیص دادند. Example B. Mrs. Shaw was able to identify the painting as being hers. خب Mrs. Shaw، خانم شا، was able to، توانست تشخیص بدهد the painting، که نقاشی رو as being hers، که مال اونه. پس میتونیم چجوری معنی کنیم؟ بگیم خانم شا توانست تشخیص دهد که نقاشی متعلق به اوست. And the last example for word number 6. With only a quick glimpse, Reggie was able to identify his girlfriend in the crowd. خب رجی فاعل جمله‌مونه، ما میاریم اول معنی میکنیم بر بخش ابتدایی جمله. پس میگیم رجی با یک نگاه، تنها با یک نگاه اجمالی، گلیمپس میشد یه نگاه فوری دیگه، اینجا خودش باز کویک رو هم داره برای تاکید. رجی تنها با یک نگاه اجمالی، یک نگاه کوتاه، was able to identify، توانست تشخیص بدهد his girlfriend in the crowd، دوست دخترش رو توی جمعیت. رجی با یک نگاه اجمالی توانست دوست دخترش رو در بین جمعیت تشخیص دهد. خب بریم سراغ کلمه شماره 7. Word number 7. Migrate. Migrate. Migrate means move from one place to another. رفتن یا نقل مکان از جایی، از یک جا به جای دیگر. در واقع migrate به معنی مهاجرت کردن هست. The fruit pickers migrated to wherever they could find work. خب fruit pickers یعنی میوه چینان migrated، مهاجرت میکردند یا مهاجرت کردند to wherever they could find work، به هر جایی که بتونن کار پیدا کنند. میوه چین ها به هر جایی که میتوانستن کار پیدا کنند مهاجرت میکردند. Example B. Much of our population is constantly migrating to other areas of the country. Much of our population یعنی بیشتر جمعیت ما، یا میتونیم بگیم بخش زیاد جمعیت ما is constantly یعنی continuously یعنی دائما، به طور مداوم. is constantly migrating، به طور مداوم در حال مهاجرت to other areas of the country، به جاهای دیگه کشور هستند. بخش اعظم جمعیت ما دائما در حال مهاجرت به مناطق یا نواحی دیگر کشور هستند. Example C. My grandfather migrated to New York from Italy in 1919. پدر بزرگم، اینجا میگه به نیویورک مهاجرت کرد from Italy، از ایتالیا، اما ما در فارسی از اول باید بگیم. پس میگیم پدر بزرگم از ایتالیا به نیویورک در سال 1919 مهاجرت کرد. Next word is vessel. Vessel.
vessel. خب میبینید ای اول رو ما هم به شکل ا میخونیم و ای دوم رو به شکل شوا میخونیم vessel. means a ship. خب کشتی، یک معنی vessel کشتی هست یا وسیله هست در واقع. or a hollow container، یک ظرف خالی. حالا این ظرف میتونه ظرف هر چیزی باشه. tube containing body fluid، یا لوله ای، تیوب یعنی لوله ای که مایعات بدن توش جاری هست. یه جورایی مایع بدن رو میتونیم بگیم چی؟ مایع بدن چیه؟ فلوید، خونه دیگه، blood. پس میتونیم vessel رو ما رگ هم معنی کنیم و اصلا یک معنی vessel ما blood vessel داریم به معنی رگ‌های خونی. خب 3 تا معنی گفتیم براش: کشتی، ظرف تو خالی، hollow یعنی تو خالی، یا رگ. Example A: The Girl Scouts were permitted a glimpse of the vessel being built when they toured the Navy Yard. The Girl Scouts were permitted a glimpse of the vessel being built when they toured the Navy Yard. خب The Girl Scout کلاً Girl Scout و Boy Scout یعنی پیشاهنگ. حالا اینجا میگیم دختران پیشاهنگ. were permitted، جمله مجهوله، اجازه یافتند، یعنی یک کسی به اونا اجازه داد. a glimpse که نگاه کوتاهی بندازن، نگاه اجمالی بندازن. of the vessel being built، به کشتی که در حال ساخته شدن بود. when they toured the Navy Yard، زمانی که داشتن از منطقه نیروی دریایی بازدید میکردن. نیوی به معنی نیروی دریایی هست، یارد یعنی حیات، ولی اینجا منظور محوطه نیروی دریایی هست. پس یک بار دیگه اینجوری بگیم: دختران پیشاهنگ اجازه یافتند هنگام بازدید از منطقه نیروی دریایی به کشتی در حال ساخت یا در حال ساخته شدن نگاهی بیاندازند. Example B: My father burst a blood vessel when he got the bill from the garage. خب این جمله یه اصطلاح توش داریم: burst a blood vessel. burst یعنی پاره شدن، ترکیدن، منفجر شدن. blood vessel یعنی رگ خونی. میگه رگ خونی بابام پاره شد. یعنی چی؟ واقعا که رگ پاره نمیشه. کنایه از چیه؟ عصبانیت شدیده. My father burst a blood vessel یعنی پدرم به شدت عصبانی شد. When he got the bill، زمانی که صورت حساب کجا رو گرفت؟ گاراژ، تعمیرگاه رو گرفت. پدرم وقتی صورت حساب تعمیرگاه رو گرفت به شدت عصبانی شد. Example C: Congress voted to decrease the amount of money being spent on space vessels. خب space vessels گفتیم space معنی کشتی، space vessel یعنی کشتی فضایی. اما خب کشتی فضایی یعنی چی؟ یعنی همون سفینه فضایی. پس ما space vessel رو دیگه کشتی نمیگیم، میگیم سفینه فضایی. کانگرس هم که میدونستیم به معنی کنگره آمریکا. خب میگه Congress voted، کنگره رأی داد به چی؟ To decrease که کاهش بده the amount of money، مقدار پولی رو که being spent هزینه میشه، خرج میشه، صرف میشه روی سفینه های فضایی. خب جمله رو یک بار دیگه مرتب بچینیم و بگیم که کنگره به کاهش میزان یا مقدار پول اختصاص یافته به سفینه های فضایی رأی داد، یعنی در واقع اینو تصویب کرد. Word number 9: persist. خب هر دو تا اس رو با صدای سه داریم میخونیم همونطور که میبینید و استرس روی second syllable، روی بخش دوم هست. persist means continue firmly or refuse to stop or be changed. continue firmly یعنی با قاطعیت، قاطعانه، با قاطعیت ادامه دادن. refuse to stop or be changed. refuse یعنی رد کردن، یعنی از توقف یا تغییر چیزی امتناع کردن، قبول نکردن توقف چیزی یا تغییر دادن چیزی. خب ببینیم که توی مثال ها چطور ما میتونیم از این کلمه استفاده کنیم. Example A: The humid weather persisted all summer. خب humid رو داشتیم به معنی چی؟ مرطوب. میگه آب و هوای مرطوب در تمام تابستان ادامه دارد، تغییری نمیکنه.
Word example B. Would Lauren's weird behavior persist? We all wondered. Would Lauren's weird behavior persist? We all wondered. خب کلمه wonder یعنی با شگفتی یا با تعجب چیزی رو پرسیدم. مثلا میگیم we wondered یعنی ما با خودمون از خودمون پرسیدیم یا با شگفتی چیزی رو پرسیدیم. خب میگه همه ما با تعجب پرسیدیم آیا رفتار عجیب لورن ادامه خواهد داشت؟ weird رو هم داشتیم به معنی عجیب و غریب بود. Example C. Lloyd persisted in exaggerating everything he said. exaggerating میشه چی؟ مبالغه کردن، غلف کردن. خب میگه لوید ادامه داد in exaggerating به بزرگ نمایی هر چیزی که میگفت یا غلف کردن در هر چیزی که میگفت. میتونیم اینجوری بگیم که لوید همچنان در هر چه که میگفت اقراق میکرد. این همچنان یعنی باز همین رو تکرار میکرد، همون continue firmly میشه. خب بریم با هم کلمه شماره 10 رو ببینیم. Word number 10. Hazy. Hazy. Hazy means misty, smoky, unclear. خب hazy, misty, mist به معنی مه هست، مه غلیظ، به معنی مه‌آلود. smoky دودآلود، smoke به معنی دوده. unclear یعنی غیر واضح. اگر که برنامه آب و هوا ودر رو روی گوشی هاتون داشته باشید اپلیکیشنش رو دیدین بعضی روزا که هوا غبارآلوده دقیقاً زده هیزی. شما میتونید از این برنامه ها برای یادگیری زبان و تمرین لغات استفاده بکنید. خب پس هیزی به معنی غبارآلود یا مه‌آلود هست. Example A. The vicinity of London is known to be hazy. خب یعنی حوالی شهر لندن به هوای مه‌آلود معروف است. is known to be یعنی شناخته شده است که اینجوریه که میگیم معروفه. پس حوالی لندن به هوای مه‌آلود معروف است. Example B. Factories that pollute the air create hazy weather conditions. خب factories that pollute رو قبلا داشتیم آلوده کردن میشد. میگه کارخانه هایی که هوا رو آلوده میکنند create hazy weather conditions شرایط آب و هوایی غبارآلود رو ایجاد میکنند. یا هوای اینجا مه‌آلود یا دودآلود در واقع باید بگیم دیگه، اون مه که ایجاد نمیکنن دود ایجاد میکنن. پس یک بار دیگه بگیم کارخانه هایی که هوا را آلوده میکنن شرایط آب و هوایی غبارآلود یا دودآلودی رو ایجاد میکنن. create. Example C. Although Cora had a great memory, she was unusually hazy about the details of our meeting on January 16th. Although Cora had a great memory. میگه اگرچه یا با اینکه کورا حافظه خوبی داشت she was unusually hazy about. خب اگر hazy رو ما برای کسی استفاده کنیم به معنی unclear یعنی مبهم. در واقع she was hazy یعنی ذهنیت مبهمی داشت، یه چیز مبهم تو ذهنش بود. she was hazy about the details درباره جزئیات ملاقات ما در 16 ژانویه ذهنیت مبهمی داشت. پس یک بار دیگه بگم با اینکه یا اگرچه کورا حافظه عالی داشت، حافظه خوبی داشت، اما به طور عجیبی she was unusually hazy به طور عجیبی درباره جزئیات ملاقاتمان در 16 ژانویه ذهنیت مبهمی داشت، یعنی چیزی توی ذهنش نبود، یادش نبود. Word number 11. gleam. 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 خب اینو گلیم نخونید، گلیم ما نیستا. gleam گه و لب هم چسبیده است و ای بلند ای رو به شکل ای کشیده داریم میخونیم. gleam means a flash or beam of light. خب به معنی درخشش flash، beam of light یا یک باریکه از نور یا در هر حال به معنی نور هست، شعاع نور یا نور شدید هم معنی میده. Example A. A gleam of light shone through the prison window. خب gleam of light اینجا یعنی شعاع نوری، یک باریکه از نور
از پنجره زندان میتابید. شون پس تنس شاین هست اینجا. شون through از میان پنجره زندان میتابید. Example B. The only source of light in the cellar came in from a gleam through a hole in the wall. سورس رو داشتیم منبع منشأ. خب میگه تنها منبع نور در زیرزمین یا در سرداب cellar came in وارد میشد from a gleam through a hole in the wall از به شکل شعاعی from a gleam به شکل شعاعی از سوراخ دیوار. خب پس اینطور بگیم تنها منبع روشنایی زیرزمین به صورت شعاعی یا باریکه نوری از سوراخ دیوار وارد میشد. Example C. My grandmother gets a gleam in her eyes when she sees the twins. خب میگه مادر بزرگم یه برقی تو چشاش میاد. اینجا gleam رو به معنی نور شدید، منظور همون برق چشم هست. یعنی مادر بزرگ من چشماش برق میزنه when she sees the twins زمانی که دوقلوها رو میبینه. پس مادر بزرگم چشماش برق میزنه زمانی که دوقلوها رو میبینه. And the last word. Editor. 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 خب حتما همتون تو فارسی یعنی حالا ممکنه حتما که نه ادیتور شاید شنیده باشید. ادیت میکنیم چیزی رو. همین کلمه هست. معنیش چیه؟ Person who prepares a publication. کسی که یک نشریه‌ای رو آماده میکنه. One who corrects a manuscript and helps to improve it. Manuscript یعنی در واقع به معنی نمایشنامه یا دست نوشته هست. نسخه دست نویس چیزی میتونیم بگیم manuscript. خب کسی که نسخه دست نویس رو تصحیح میکنه correct و کمک میکنه که بهتر بشه اون متن. در واقع پس ادیتر رو ما هم میتونیم ویراستار معنی کنیم. ویراستار یعنی کسی که ادیت میکنه دیگه، کسی که تصحیح میکنه. سردبیر هم میتونیم بگیم گاهی ادیتر. خب The student was proud to be the editor of the school newspaper. خب میگه که دانش آموز خوشحال بود یا افتخار میکرد. Was proud of. To be proud of یعنی افتخار کردن. دانش آموز افتخار میکرد به اینکه ویراستار روزنامه مدرسه است. دانش آموز افتخار میکرد به اینکه ویراستار روزنامه مدرسه است. Example B. Meredith's journalist knowledge came in handy when she was unexpectedly given the job of editor of the bulletin. خب Meredith اسم شخص، اسم خانومیه. Meredith's journalist knowledge دانش روزنامه نگاری مردیت. میبینید که این سه تا کلمه رو در واقع ما میایم از آخر به اول معنی میکنیم. دانش روزنامه نگاری مردیت came in handy یعنی مفید واقع شد. handy یعنی چیزی که مفیده، useful هست. came in handy مفید واقع شد when she was unexpectedly یعنی به طور غیر منتظره. زمانی که او به طور غیر منتظره شغل ویراستاری بولتن رو گرفت. بولتن اسم حالا مجله یا روزنامه هست. The Bulletin. پس اینطوری بگیم که دانش روزنامه نگاری مردیت هنگامی که به طور غیر منتظره‌ای کار ویراستاری بولتن را گرفت یا به او داده شد مفید واقع شد. برایش مفید واقع شد. And the last example. It is undeniable that the magazine has gotten better since Ellis became editor. خب it is undeniable that میگه این موضوع انکارناپذیر، غیر قابل انکاره که the magazine has gotten better مجله بهتر شده since Ellis became editor. since یعنی از زمانی که الیس ویراستار شده. پس باز یک بار دیگه بگیم که این موضوع انکارناپذیره که از زمانی که الیس ویراستار شده مجله بهتر شده است یا بهبود یافته است. خب این هم از 12 کلمه امروزمون. بریم سراغ بخش Words in Use. The title of today's reading is Flying Saucers Again.
Whenever journalists face a news famine, they revive the undeniably interesting question: how can we explain UFOs, unidentified flying objects? The story usually commences with a description of the object by some observant night watchman who doesn't hesitate to identify the object as having migrated from outer space. The vessel, he persisted, appeared over the hazy lake at about 30 feet. A greenish gleam prohibited him from seeing its exact shape, he admits. Newspaper editors love these stories because they keep the population interested in knowledge about the UFOs and keep them buying newspapers. What do you think of UFOs? خب در مورد تایتل این درس بگم. Flying saucers به معنی نلبکیه، ولی flying saucer هم بشقاب پرنده‌ای که ما میگیم. کلمه UFO داریم، UFO میخونیمش، به معنی unknown flying objects، یعنی اشیاء پرنده ناشناخته، که دیگه UFO در واقع به معنی همون بشقاب پرنده جا افتاده. خب این هم از ریدینگ امروز و در بخش پایانی درس مطابق معمول جملات رو با استفاده از کلماتی که در درس یاد گرفتید کامل کنید. خب دوستان عزیز، درس امروز هم به پایان رسید. امیدوارم از درس استفاده کرده باشید. حتما کلمات رو بخونید، تمرین تکرار فراموش نشه و پاسخ تمرین ها رو میتونید در ابتدای درس جلسه آینده ببینید و فراموش نکنید ما رو در شبکه‌های اجتماعی دیگه هم دنبال کنید. Till next session, take good care of you and goodbye.